آقای مهندس این چه دستگاهیه و چه کارایی داره؟ سلام عرض میکنم خدمتتون. عرضم به حضور شما که تشکر میکنم بابت زحمتایی که کشیدید تو این کنگره. دستگاه فوندوس کامرای پورتابل هست برای عکس برداری از شبکیه چشم جهت تشخیص زود هنگام رتینوپاتی دیابتی. خب از اونجایی که میدونید خیلی از بیمارای دیابتی بعد از مدتی که دیابت حالا توی بدنشون هست روی سری از اعضای بدن تأثیری میذاره که تقریبا میشه جز اولین اعضایی که تأثیر از دیابت میگیره شبکیه چشم هست که شروع میکنه به تخریب شدن و حالا خونریزی یا یه سری ایرادای دیگه. با این دستگاه که عکس برداری میکنه از شبکیه شما میتونید تشخیص بده اگر خونریزی باشه یا اگر علائم دیگه ای داشته باشه روی شبکیه پزشک تشخیص میده و در مرحله‌ای که تشخیص بده که بیمار باید ارجاع داده بشه به چشم پزشک ارجاع میدن به چشم پزشک بیمار رو. این دستگاه نسبت به دستگاه‌های قدیمی چه مزایای بیشتری داره؟ دستگاه‌های قدیمی فیلد آف ویو کمتری داشتن، رزولوشن پایینتری داشتن، کیفیت عکساشون پایینتر بود، یعنی تشخیص توشون در مجموع مقداری سخت‌تر بود. و اینکه خب خیلی از دستگاه‌ها نیاز به قطره ریختن داخل چشم بیمار داره، ولی این دستگاه نیاز به قطره در واقع دیالیشن نداره که بیمار خیلی راحت میتونن ازش فوندوس کامرا در واقع فوندوس فوتوگرافی بکنن. بعد این فقط برای چک کردن سلامت شبکیه چشمه یا نه از جهات دیگه هم بررسی میشه؟ ببین تخصصی فقط برای شبکیه است، ولی خب یه ماژول دیگه روش داره که میتونید برای عکس برداری از قرنیه استفاده بکنید که اون برای حالا پزشکای داخلی و غدد و اینا خیلی کارایی نداره، بیشتر برای چشم پزشکاست که اگر عیوب انکساری روی سطح قرنیه هست در صورت حالا خیلی حاد بودن بشه با چشم در واقع غیر مسلح با دوربین بتونن تشخیصش بدن. الان در دسترس همه هست؟ یعنی دستگاهی که همه میتونن تهیه‌اش کنن؟ دستگاه رو بله، پزشکای چشم پزشکا که خب سالهاست با ما کار میکنن، اپتومتریستا همینطور، یعنی تو فیلد چشم ما شرکتمون سالهاست فعالیت داره. حالا جدیداً در بخش غدد هم با توجه مجوزهایی که مدیر عامل انجمن دیابت ایران آقای دکتر نیکو سخن گرفتن، پزشکای داخلی و غدد هم میتونن از این دستگاه جهت فوندوس فوتوگرافی برای بیماراشون استفاده بکنن. بعد از نظر زمانبندی چقدر مثلا طول میکشه؟ چون دستگاه‌های قدیمی زمان میبرد قطره بریزن بیمار منتظر باشه و خب به هر حال از نظر وقت چقدر صرفه‌جویی شده. ببینید از اونجا که نیاز به قطره نداره مگر اینکه بیمار در واقع مردمک چشمش خیلی بسته باشه که تعداد خیلی کمی از بیمارا به این صورتن، شاید زیر 10% باشن. بنابراین بیمار با نشستن روی صندلی یا هر پوزیشنی دیگه، حتی بیمارایی که مشکل حرکتی دارن روی تخت خوابیدن یا حتی بچه کوچیک هستن، نوزاد هستن و نیاز به تشخیص زود هنگام دارن، خیلی راحت فکر می‌کنم کل پروسش حدود زیر 1 دقیقه برای هر چشمی، شاید حتی کمتر هم زمان ببره. و من یه نکته دیگه هم در مورد دستگاه خدمتتون بگم اینه که ببینید دستگاه محصول اپتومد فنلاند هست، از نظر دقت، رزولوشن و کیفیت تقریبا میتونم بگم بهترینه. ابداع کلا فوندوس فوتوگرافی به صورت پورتابل توسط همین کمپانی اپتومد در واقع به دستگذاری شده و استارتش خورده. یه مسئله خیلی مهمی که این دستگاه داره، یعنی یه مسئله مهمی رو که حل کرده برای پزشکا، خیلی از بیمارای دیابتی واقعا مراجعه نمی‌کنن. وقتی پزشک بهشون میگه سالی 1 بار، سالی 2 بار باید بری چشم پزشک چشمتو معاینه کنه، بیمار خیلی سهل انگاری میکنه. ولی وقتی به صورت عینی میبینه که وضعیت شبکیه چشمش خراب شده، یعنی یه پرینت بهش داده میشه روی تصویری همچین چیزی رو میبینه، قطعاً اقدام سریعتری انجام میده. و میدونید که رتینوپاتی یه بیماری پیشرونده است که اگر در مراحل اولیه یا خونریزی‌های اولیه تشخیص داده بشه تقریباً میشه جلوی پیشرفتش رو گرفت. برگشتی نداره، ولی خب جلوی پیشرفتش رو تا حد زیادی میشه گرفت و باعث بشه که بیمار حداقل خدای نکرده به کمبینایی یا نابینایی نرسه.
حالا من با کارشناس دیگه‌ای که توی غرفتون بود صحبت کردم، برای حالا بیماری‌های چشمی دیگه هم بهشون اشاره شد. کسایی که دید کاملا عادی دارن اما در واقع چشمشون مشکل داره، حالا یا ضعیفه یا ماهیچه‌اش ضعیفه، ماهیچه چشمشون. ببینید بیشتر حالا من بخوام اشاره بکنم بیشتر به عیوبی که برای شبکیه پیش میاد میشه تشخیص داد، یا حتی برای مثلا کاتاراکت خیلی نمیتونم بگم مگر اینکه دیگه خیلی دنس شده باشه، یعنی خیلی دانسیتش بالا باشه، چشم تاری خیلی زیادی داشته باشه که شما از عکس میتونید این نتیجه رو بگیرید که چون لنز کلیر نیست عکس شفافی نگرفته. یا حالا بیماری‌های دیگه چشمی هست که مثلا PVD posterior vitreous detachment که جدا شدن شبکیه است، تقریبا دستگاه نشون میده، یعنی قابل تشخیص است اونجا هم. ولی اینکه تو چه مرحله‌ای هست باز نیاز هست چشم پزشک به صورت عینی خودشون ببینن، یعنی با دستگاه فقط تشخیص اولیه داده میشه. بله خیلی از بیماری‌های شبکیه رو تقریبا میشه باهاش تشخیص داد و حالا اگر بخوان پیشگیری کرد توسط چشم پزشک. آرزو موفقیت. خیلی ممنون از وقتی که در اختیار ما گذاشتید. خواهش میکنم، سعادتی بود در خدمتتون بودیم. تشکر فراوان. مرسی، متشکرم. می‌بینید نقطه قرمز رو؟ خب طولانی شد. چشم نکردنی